فرصت کمه، قرآن ها رو آماده کنید. انشالله قرآن رو پیش رو قرار بدیم و 14 معصوم رو واسطه بین خودمون و خدای متعال قرار بدیم. انشالله خدای متعال به ما عنایت کنه. فرمودن قرآن ها رو باز کنید پیش روتون و بعد خدا رو به این کتاب عزیزش قسم بدید. اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجهم و اهلک اعداءهم اجمعین. استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم بديع السماوات والأرض من جميع ظلمي وجرمي وإسرافي على نفسي و اتوب الی. خدایا ممنونتیم یه بار دیگه ما رو صدا زدی، به ما اجازه دادی بیاییم در سحر شب قدر با تو صحبت کنیم. خدایا امشب یه نگاه محبتی به ما کن، برای همیشه در سایه رحمت تو باشیم، برای همیشه دست نفس و شیطان از ما کوتاه بشه. الهی به محمد و اهل بیته العفو العفو العفو. اللهم انی اسألک بکتابک المنزل و ما فیه و فیه اسمک الاکبر و اسماؤک الحسنی و ما یخاف و یرجا. این همه قسم میدی خواستت چیه بنده من؟ امشب این شبه. انت جعلنی من اتقائک من النار. خیلی ها رو خدای متعال امشب از آتش جهنم آزادشون میکن. اگر خدا آدم آزاد کنه طعم این آزادی انسان میفهمه رها شده. میدونید مؤمن خودش جهنمی نیست، ولی گاهی اعمالش او رو گره میزنه به شیطان. نگاهش، حرفش، هوسش شعله های آتش محاصرش میکنه. امشب شبی است که خدا بندگانش رو از آتش نجات میده. انت جعلنی من اتقائک من النار. دیدید دعای عرفه امام حسین رو همه خوندید. راوی میگه امام حسین سر پا ایستاده بود کنار عرفات، 2 ساعت اشک میریخت، گریه میکرد، رو محاسن حضرت اشکش جاری شده بود، مثل باران میبارید و دعا میکرد. یه جمله آخرش داره: خدایا یه حاجتی ازت میخوام، اگه این حاجت رو به من بدی هیچ چی ندی همه چی به من دادی، و اگر این حاجت رو به من ندی هر چی به من بدی به فایده ندارد. و اون اینه عتق من النار. تو غروب عرفه امام حسین خدا ما رو از آتش، امام حسین که اهل آتش نیست، برای ما دعا میکنن. حضرت اشکشو واسطه کرده. خدای متعال ما رو امشب امام زمان انشاءالله تو سحر تو گریه های سحرشون برای ما دعا میکنن که خدای این شیعیان منو تو از آتش، از دست شیطان نجات بده. دستور دادن تو این لحظه حاجات خودتون رو از خدای متعال بخواهید. من سکوت میکنم چند لحظه، هر چه در ذهنتون هست انشاءالله خدای متعال احدی رو از این مجلس دست خالی
بر نگردانه. انشاءالله همه حاجت روا باشین، حوایجتون رو در نظر بگیرید. در صدر حاجاتتون ظهور وجود مقدس امام زمان ارواحنا فدا، پیروزی اسلام، پیروزی مسلمین، شکست دشمنان اسلام، سلامتی زعمای بزرگوار شیعه، رهبر عزیز انقلاب اسلامی. این نعمت‌ها رو خدای متعال برای ما مستدام بداره، ایمانمون رو خدا برای ما حفظ کنه، بتونیم انشالله این ایمانمون رو به شب قدر آینده برسانیم. دیدید فرمود حوادث آخر زمان انقدر سخته، گاهی کسی صبح مؤمن آخر شب مؤمن نیست. دیدید دیگه، امتحان خیلی سخته. التماس کنیم خدای متعال تو این سختی ها ما را از امام زمان جدا نکنه، ما را از خودش جدا نکنه انشاءالله. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم والأن أعداءهم. اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. إلهي وهب لنا رأفته ورحمته ودعاءه وخيره ما ننال به سعة من رحمتك و فوزا عندك. امشب امام زمان به تعبیر غیر دقیق من سرشون خیلی شلوغه. ملائکه میان، تنزل الملائکت و الروح، جبرئیل میاد، روح که اعظم از همه ملائکه است، از سر شب تا سحر مشغول رفت آمدن محضر امام زمان. ولی این آقای بزرگوار ما رو هم فراموش نکرده. نمیدونم به هر دلیل گناهکاری مثل من رو هم صدا زده، حواسش به مثل من هم هست. انشالله تو دعای سحرشون حضرت وقتی دستشون رو بالا میبرن برای یکایک ما دعای خیر کنن. اللهم عجل لوليك الفرج والعافیت والنصر. دستور دادن قرآن ها رو بالای سر بگذاریم. اللهم بحق هذا القرآن و بحق من ارسلته به و بحق كل مؤمن مدحته فيه و بحقك عليهم فلا أحد أعرف بحقك منك. 10 مرتبه با اخلاص، با توجه. بك یا الله، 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 بك یا الله. الهی به محمد، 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 به محمد،
به محمد صلی الله علیه و آله و سلم. الهی به علی زیر بغلای حضرت رو گرفتن شب 19 آوردن به طرف منزل. من نقل به معنا میکنم روزه رو. فرمود حسنم حسینم منو هر کجا میبرید خانه زینبم نبرید. آوردن حضرت رو در همون محل عبادتشون تو منزل خودشون بستر انداختن. آقازاده ها آمدن گفتگو کردن، وصیت و سفارش فرمود. گفتن ولید وقتی دختراش آمدن، زینب آمد، ام کلثوم آمد، قوقا شد، اونایی نگاه میکردن به فرق شکافته امیرالمومنین. 60 و چند سال مظلومیت، بلا و مصیبت، اشکشون امانشون نمیداد. امیرالمومنین گریه میکرد، اونا گریه میکرد. بیبی جان یک فرق شکافته دیدی، چه بر شما گذشت اون لحظه ای که آمدی بالای تل زینبیه که من زیاد روزه میخوانم چون تنها پناه جامونده هایی مثل من امشب گریه بر امام حسین. اونایی که توی این ماه اهل توبه و استغفار بودن خوشا به حالشون. جامونده های مثل من امام رضا فرمود ان بکیت علی الحسین حتی تسیر دموعک علی خدیک غفر الله لک کل ذنب اذنبت. اگر اشکت بر صورت جاری شد در گریه بر امام حسین، امام رضا ارواح فدا فرمود خدای متعال همه گناهاتو میبخشه، کوچک و بزرگ نمیکنه، کم و زیاد نمیکنه. صلی الله علیک یا ابا عبدالله. الهی به فاطمه هنوز میرسد از پشت در صدات به گوشم، هنوز شوبه تابوت توست بر سر دوشم. فاطمه جان من آن امام غریبم که در میانه حجره نگاه کردم و گردید آب شمع خموشم. وقتی از کوچه برگشت گرچه امیرالمومنین رو به سلامت برگردانید ولی دیگه خودش بستر نشین شد، دیگه نمیتونست از این پهلو به اون پهلو بچرخد. نفس میکشید درد سینه امانش نمیداد.
ذاب لحمها و نهل جسمها و صارت کالخیال. جلو چشم امیرالمومنین آب شد، یه شبهی از فاطمه باقی مانده بود. سزد به یاد کبودی دست و صورت و چشمت، تمام عمر فقط جامه سیاه بپوشم. فاطمه جان اگر کبودی روی تو را به چشم ندیدم، دیگه صورت از من میپوشاندی. صدای ضربت دست عدو رسید به گوشم. هرچی کردن امیرالمومنین و از دست بیبی بیرون بیارن نتوانستن. رو کرد بهشون گفت بر قیمت شده دست فاطمه رو کوتاه کنید. نوشتن 40 نفر امیرالمومنین رو رها کردن. در محضر سلطان الولایه هجوم بردن به بیبی دو عالم. کاری کردن دست بیبی از کمربند امیرالمومنین جدا شد. به دیده رفته فرو خار و استخوان به گلویم. امید دل تو دعا کن مگر به صبر بکوشم. وقتی بدن و تحویل داد عرضه داشت یا رسول الله من کسی نبودم صبر کنم به فاطمه جسارت کنم. تو فرمودی صبر کن. نگاه کن ببین خوب صبر کردم، یه عضو سالم برا فاطمت باقی نمانده. یا رسول الله ولی بگو با فراق فاطمه چه کنم؟ دیگه هرچی کرد دلش آرام نشد. دیدن خم شد، صورت گذاشت رو قبر فاطمهش. نفسی علی زفراتها محبوس. صلی الله علیک یا ابا عبدالله. برای اونایی که هنوز گریه نکردن اومد تو میدان، دید قطعوه به سیوفهم اربن اربا. با زانوها خودشو رسانید کنار بدن علی. هرچی کرد دلش آرام نشد. دیدن خم شد فبدأ خده علی خده. الهی بالحسن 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 علیه السلام. الهی بالحسین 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 علیه السلام. یه رو جمله بخوانم از زیارت ناحیه. گفتن امام زمان این روزه رو دوست دارن. این روزه رو برای مقدس اردبیلی خوان. همه حفظید و اصبح فرسک شاردا الی خیامک قاصدا محمحما باکیان. حضرت تو میدان تا قلب دشمن میرفت، برمیگشت کنار خیمه ها، مراقب خیمه هاش بود. تذب عن نسبتک و اهالیک. تکبیر میگفت، ذکر میگفت، رجز میخوان. صداش به خیمه ها میرسید، خوشحال میشدن هنوز امام حسین زنده. یه ساعتی گذشت صدای امام حسین از میدان نیامد.
مضطرب تو خیمه نشستن، پرده خیمه رو انداختن، صدای ذوالجناح رو شنیدن، گمان کردن یه بار دیگه امام حسین برا خداحافظی آمده. وقتی پرده خیمه رو بالا زدن دیدن ذوالجناح غرق در خونه با زین واژگون آمده. تعبیر زیارت ناهی اینه ای کاش جا بود تا سر پایین جمله شب قدر گریه می کردیم. به سر و صورت زنان شیوه کنان از خیمه بیرون آمدن. از تعبیر زیارت ناهی استفاده میشه درنگ نکردن. و الی مسرک مبادرات به سرعت آمدند ببینن اسب کجا امام حسین رو زمین گذاشته، دفاع کنن، دشمن رو دور کنن. ولی گویا دیر رسیدن، یه وقتی رسیدن و شمر و جالسون علی صدرک. میخواست بیبی بره تو گودی قتلگاه سپر بشه. امام حسین صدا زد خواهرم برگرد، اهل حرمو برگردان. دختر امیرالمؤمنین همه رو برگردانید. ولی هنوز به خیمه نرسیده بود دید صدای الهله و تکبیر دشمن بلند شده. زمین میلرزه، اوضاع تغییر کرده. خودشو رسانید به امام سجاد، پسر برادرم چه اتفاق افتاده؟ فرمودم جان پرده خیمه رو کنار بزن که هرچی حاجت داره تو این جمله بگیرد. سری به نیزه بلند است در برابر زینب، خدا کند که نباشد سر برادر زینب. الهی به علی ابن الحسین، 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 به علی ابن الحسین علیهم السلام. الهی به محمد ابن علی، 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 به محمد ابن علی علیهم السلام. الهی به جعفر ابن محمد، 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 به جعفر ابن محمد علیهم السلام. الهی به موسی ابن جعفر، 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 به موسی ابن جعفر. نمیدونم 4 سال تا 14 سال نوشتن، در سیاه چالها بود. شیعیان گفتن بهشون وعده داده شده بود امامتون آزاد میشه، آمده بودن در به زندان منتظر بودن.
دیدن 4 غلام یه بدن رو تخت پاره گذاشتن. بی جان عذرخواهی میکنم. یه کسی جلو این بدن صدا میزند هادا امام الرفضه، همین یه بیت روزه من آهسته گذارید روی تخت تنش را تا میخ در آزرده نسازد بدنش را. الهی بعلی ابن موسی، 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 بعلی ابن موسی. تمام حوایجمون رو دست بگیریم، با شرمندگی از باب الجواد وارد حرم امام رضا بشیم با قدم دل. آمدم ای شاه پناهم بده، خط امانی ز گناهم بده. ای حرمت ملجأ درماندگان، دور مران از در و راهم بده. لایق وصل تو که من نیستم، اذن به یک لحظه نگاهم بده. الهی به محمد ابن علی، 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 به محمد ابن علی علیهم السلام. الهی بعلی ابن محمد، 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 بعلی ابن محمد علیهم السلام. الهی بالحسن ابن علی، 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 بالحسن ابن علی علیهم السلام. تمام حوایجتون رو در نظر بگیرید. این شب قدر هم رو به پایان. اگه تو این شب قدر گره های ما باز نشه دیگه معلوم نیست فرصتی داشته باشی. اگر امشب به طور جد برای ظهور امام زمان دعا نکنیم، التماس نکنیم، التجا نکنیم، پس کی میخوایم دعا کنیم؟ الهی بالحجت، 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 بالحجت،
بالحجة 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 بالحجة. آقا جان فقیر و خسته به درگاهت آمدم رحمی، از دست خودم خسته شدم، از دست نفس خودم خسته شدم، فقیر و خسته به درگاهت آمدم رحمی، که جز ولای تو هم نیست هیچ دستاویز. همه جا بروم به بهانه تو، که مگر برسم در خانه تو. همه جا دنبال تو میگردم، که تویی درمان همه دردم. یه جمله روزه بخوانم، وقت گذشته، برای جامونده های مثل خودم. انشالله امام زمان به همون عنایت کنن. این دو بیتو همه حفظید. دامن کشان رفتی، دلم زیر رو شد، دلم زیر رو شد. چشم حرامی با حرم رو برو شد، رو برو شد. بیا برگرد خیمه کس و کارم، منو تنها نگذار ای علم دارم. تیر به چشمش اصابت کرد، سر و خم کرد، از زانوها کمک بگیره تیر و در بیاورد. سر به رهنه شد که از لشکر دشمن چنان با عمود آهنین دیگه نتونست رو اسب بماند، در حالی که دست در بدن نداشت، بدنش در محاصره تیرها بود، به صورت از اسب رو زمین آمد. صدا زد خواهد رک خاک، به سرعت آمد امام حسین، ولی یه وقتی رسید الان انکسر ظهری و قلت حیلتی و انقطع رجایی. تنها برگشت خیمه، دیگه شکست تو چهره امام حسین، شکستگی آشکار شده بود. بانال انکسار و فی وجه دختر امام حسین جلو آمد، بابا اینا می العباس، فرمود دخترم عموتو کشتن. یه جمله به خواهر زینب فرمود خواهرم به اهل حرم بگو برن لباسشونو تغییر بدن، لباس کهنه بپوشن، آماده اسیری بشن. جا دختر امیرالمؤمنین دست رو زر گذاشت، واضیتان امان از اسیرین. نسألك اللهم و ندعوك باسمك العظیم الاعظم العز الاجل الاکرم بمحمد و اهل بیته یا الله. یا الله یا رحمان یا رحیم یا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دینک.
الهی به محمد و اهل بیته تو رو میخوانیم، به محمد و آل محمد. عجل ولیک الفرج والعافیت والنصر واکشف الضر عنه واجعلنا من خیر انصاره و شیعته والمستشهدین بین یدیه. بر ما منت بگذار، ظهور امام زمان رو نزدیک بفرما. محبین و دوستان حضرت رو در سراسر عالم پیروز بفرما. ریشه دشمنان حضرت رو از زمین برکن. اسلام و اسلامیان رو در پناه حضرت محفوظ بدار. خطر دشمنان اسلام رو به خودشون برگردان. محمد آل محمد، زعمای بزرگوار شیعه لا سیما رهبر عزیز انقلاب اسلامی رو در پناه وجود مقدس امام زمان ارواحنا فداه مؤید و محفوظ و منصور و مستدام بدار. روح ملکوتی امام بزرگوار، ارواح طیبه شهدا، علما، صلحا، مراجع مازین، حقداران بر ما، پدران، مادران، گذشتگان از دوستان امیرالمؤمنین بر سر سفره امیرالمؤمنین میهمان بفرما. محمد آل محمد، محبت امام زمان رو در دل ما افزون بدار. یاد حضرت رو در دل ما زنده بدار. به دست با کفایتش گره از کار دوستانش باز بفرما. به دست توانای امام زمان گره ها را از جامعه اسلامی باز بفرما. به محمد آل محمد، اهل مجلس ما اهل بهشت قرار بده. به عموم دوستان حضرت جمع حاضر عمر طولانی با برکت، صحت، عافیت، امنیت، عاقبت به خیری، ایمان و عمل روزافزون، توفیق عبادت و ترک معصیت، انس با خودت، با کتابت، با اولیاءت، شب زنده‌داری و روزه‌داری، توفیق درک فضیلت شب قدر و ماه رمضان و عاقبت به خیری و شهادت خالصانه در راه خودت و رکاب ولیت رو عنایت بفرما. این مجلس رو به امضای امام زمان برسان. از عزیزانی که برای برپایی این مجلس به هر کیفیت زحمت کشیدند به احترام امام زمان به بهترین وجه قبول بفرما. خدایا این شب قدر و آخرین شب قدر عمر ما قرار مده. این سال و سال بندگی برای ما مقرر بفرما. دست شیطان رو در این سال از ما کوتاه کن. کیدش رو از ما دور بفرما. عرض تسلیت ما، عرض سلام ما به پیشگاه رفیع امام زمان ابلاغ بفرما. اللهم کل ولیک الحجت ابن الحسن صلواتک علیه و علی آبائه فی هذه الساعه و فی کل ساعه ولیم و حافظا و قائدم و ناصرا و دلیلم و عینا حتی تسکنه ارضک طوعا و تمتعه فیها طویلا. اللهم صل علیه صلاة لا غایة لعددها ولا نهایة لمددها ولا نفاد لمدها. برای سلامتی حضرت و همه شیعیان حضرت در سراسر عالم، همه زعمای بزرگوار شیعه کاریک و به ویژه رهبر عزیز انقلاب اسلامی، برای سلامتی خودتون، خانوادهاتون 3 تا صلوات بفرستید.